نامزدی یه رابطه ضعیفه. تا زمان ازدواجمون رحیم سعی میکنه رابطه نامزدی ما رو به هم بزنه. با هم ازدواج میکنیم، بعد هر جا دلت خواست میتونید بریم. جانان فکر میکنم که ما باید با هم ازدواج کنیم. همه کاراشو انجام دادم. تا اینجایی با هم ازدواج میکنیم. به محض اینکه عقدنامه رو امضا کنی میتونی هر جا که دلت خواست بری. تلفنش جواب نمیده. نیکان یه کاری بکن. تا شب نشده میخوام جانان صحیح و سالم توی خونه من پیش من باشه. من باور نمی کنم رحیم این کارو بکنه. رحیم اصلا اینجوری نیست. مطمئنم با هم رفتن جایی و زودم بر میگردن. تنها دلیل سکوت من فقط و فقط آشنایی دوریه که با هم داریم. اما رحیم حتما باید به خاطر کارش مجازات بشه. ببین، تا وقتی که با رحیم تماس نگرفتیم نمیتونیم بگیم قضیه واقعا از چه قرار بوده و اون چی کار کرده. جانان قبول نکرده با رحیم ازدواج کنه. به خاطر همین شاید بهش برخورده. خب عزیزم، این که دلیل نمیشه هر غلطی که دلش خواست بکنه. جانان توی تصمیم گرفتنش آزاده و میتونه با هر کسی که دلش میخواد ازدواج کنه. الو رحیم، تو الان کجایی پسر؟ پدر، من اومدم بازار. چرا؟ نیکان بذار روی بلنگو. تو چی کار کردی رحیم؟ چطور میتونی همچین کار زشت و قبیحی انجام بدی پسر؟ همین الان جانان و صحیح و سالم برمیگردونی خونش، فهمیدی؟ ببخشید پدر. تا ازدواج نکنیم نمیارمش خونه. مزخرف نگو بچه. جانان با کس دیگه ای نامزد کرده. شما مسئول این اتفاقی. چند بار بهتون گفتم نمیتونم بدون جانان زندگی کنم، اما حرفمو جدی نگرفتین. بده من باش حرف بزنم. تو هیچ میدونی که مجازات دزدیدن یه نفر چی میتونه باشه؟ ببخشید اما مجبورم. جانان از جونم هم برام مهمتره. اون کاملا سالمه و حالش خوبه. الو رحیم؟ گوشی رو قطع کرد. این پسر واقعا دیوونه است. من دیگه نمیدونم باید چی کار